حتی تجربه سلام. در این ویدیو مردی که با همسرش بدرفتاری میکرد پس از مرگش با یک حیوان ترسناک شبیه به گرگ مواجه میشود. بله. در زمانی که من با خانمم زیر یک سقف زندگی کردیم، از جهت‌های مختلف، حالا شاید خیلی اینطوری باشن، امیدوارم که ترکش بکنن، من جمله من که بدرفتاریایی داشتم، بد اخلاقیایی داشتم با همسرم که البته الان میگم اشتباست، اشتباه محض. آنچنان بود که وقتی کاری میکردم که به مذاق خانمم خوش نمی اومد، یعنی واقعا خوش نمی اومد، واقعا کاری میکردم که مقصر بودم، میدونم. خانمم فقط میگفت من که زورم بهت نمیرسه، میسپارمت به خدا. فکر کردم مردانگی به این چیزاست، فکر کردم فقط حرف مرده، ولی اینطوری نیست. در زندگی حرف باید حرف هر دو نفر باشه. دو نفر با هم مشورت کنن، با هم تصمیم بگیرن، با هم زندگی کنن، نه اینکه فقط مرد بگه این کار باید انجام بشه و یک نفر دیگه فقط بگه چشم. من به اونجا رسیده بودم که هر وقت هر کاری میکردم، چون خانمم میدونست که دیگه فقط حرف منه، میگفت میسپارمت به خدا. یادمه اینو به کرات ازش شنیدم. همیشه هم بهش میگفتم کی اون دنیا رو دیده. همیشه میگفتید کی اون دنیا رو دیده، کی برگشته که اون دنیا، از اون دنیا بخواد تعریف کنه که من رفتم اون دنیا این اتفاقات افتاده، اون دنیا اصلا هست. ولی من یکی از اون افرادی بودم که همیشه اینو میگفتم کی اون دنیا رو دیدی که برگرده بیا تعریف کنه. به این شرط به من اجازه برگشت دادن که به همه بگم که هست، واقعا هست. خب و حادثه برمیگرده به محل کار، جایی که من داشتم کار تعمیرات کار نجاری انجام میدادیم، قسمت رو داربست داشتیم کار میکردیم. ارتفاع بود، بالاخره ارتفاع، اون داربست ناایمن بسته شده بود و یه اتفاقی برام افتاد، داربست افتاد و من به پشت افتادم و خلاصه اتفاقات بعدش که ما رفتیم خلاصه به سمت سوی دوا درمون میکردیم ببینیم چطور میشه، چون من زمانی که از داربست افتادم دیگه احساس میکردم که دیگه نمیتونم رو پا وایستم. گفتم فردا صبح شما عمل جراحی انجام میشه رو شما. ساعت 10 صبح منو بردن اتاق عمل. تجربه من از اینجا شروع میشه. امیدوارم برای هیچ کس پیش نیاد، برای هیچ کس. امیدوارم خیلی عبرت بگیرن. انسان ها واقعا میگم تا به چشم نبینن اون تجربه رو حس نکنن، باور نمیکنن، واقعا نمیکنن. من زمانی که به هوش اومدم رو فقط میگم، خیلی درد شدیدی داشتم، خیلی به قدری دردم شدید بود که فقط میگفتم به من یه مسکن بزنید فقط نمیرم. میدونستم یه چیزایی دیدم خیلی وحشتناک بوده. وقتی برگشتی من و دوست ندارم برگردم. به هیچ کم نمیتونستم بگم. فکر کردم الان بگم همه میگن دیوونه شده، همه میگن خرافاتیه، شاید داروی بیهوشی زدیم بهش اینطوری شده، شاید هزار تا چیز دیگه من بچسبونن. گفتم نمیگم، فقط خیلی دوست دارم یه چیزی به من، یه مسکن به من بزنن که فقط نمیرم، چون میدونم که من اون چیزی رو که
دیده بودم در زمان بیهوشیم بود. اینو میدونستم. خیلی دوست داشتم که بر نگردم از دوباره. تو اتاق عمل براتون تعریف کنم که زمانی که منو بیهوش کرده بودن هیچ چیزی دور و بر من نبود، هیچ وسیله‌ای، فقط تخت من بود. بله. فقط تختی که من روش رو منو فقط اونجا بیهوش کردن و فقط من دیدم. از اینجا شروع شد که فقط خودم رو از بالا می دیدم به یک باره. از اون بالا فقط خودم رو نگاه می کردم که به صورتم در یک قسمت گردی به رو و پشتم رو دارن عمل می کنن. شکافته شده است. آقای دکتر عالیخانی یک طرف وایستاده و 2 تا دکتر دیگه در سمت این ور من وایستاده بودن. تعجب نمی کردم که مثلا چرا من اونجا خوابیدم، چرا این کارا رو دارن دکترها انجام میدن و خیلی عادی بود. اصلا میدونستید داستان چیه؟ بله میدونستم اون کار داره انجام میشه، رو من داره انجام میشه، ولی میدونستم که اون من نیستم، اون از من جداست، من جدا شدم ازش، منی که اون بالا هستم. اصلا جز خودم نمیدونستم دیگه، یعنی آزاد بودم. یه جوری بود که اون از بالا فقط به صورت یک جسد میدیدم، فقط یه جوری بود که فقط میدیدمش، هیچ احساسی هم نسبت بهش نداشتم. اونی که بهروز نبود روی تخت بود، چه احساسی بهش داشتیم و داشت عمل میشد؟ احساس بدی نداشتم، اینطوری که مثلا بگم مثلا چرا داره این کار انجام میشه، چرا عمل داره میشه، چرا اینجوری میشه، اصلا هیچ احساسی نداشتم. فقط میدونستم که از بالا دارم فقط کل اتاق رو دارم نگاه میکنم، طوری که همه چیز پایین تر از من بود. اینو میدونم، خیلی پایین تر از من بود. کاملا میدونستم این نفری که اون عمل داره میشه، اصلا به هیچ عنوان هیچ ترسی هم نداشتم، هیچ ناراحتی هم نداشتم، هیچ نگرانی هم نداشتم. خیلی خیلی راحت بودم، هیچ دردی هم احساس نمی کردم، هیچ چی نداشتم. آگاه بودید که مردید؟ نمیدونستم. نمیدونستید؟ نه اصلا نمیدونستم. اینکه این بهروز بالایی و پایینی از هم جدا شدن چی؟ اینجا رو اصلا نمیدونستم. این رو هم نمیدونستم. اصلا نمیدونستم، چون یک باره فقط من از بالا خودم رو دیدم. اینطوری نبود که من بگم که مثلا روحم یکم از بدنم خارج. نه، من به یک باره خودم از بالا دیدم. غافلگیر شده بود. بله فقط دیدم که هستم، اتاق عمل هست و هستم، میدونستم هستم، ولی هیچ احساس ناراحتی و غم نداشتم. فقط در یک لحظه احساس کردم یک چیزی مثل اینکه یقه من رو بگیره، من رو کشید به سمت خودش و برد. اونجا اینطوری نیست که شما بگید من نمیام، اونجا شما مطیعید، باید این کار رو انجام بدید. اینجا نیست که من بگم من نمیام 5 دقیقه دیگه میام، نه این حرفا نیست. اونجا باید اون کار انجام بشه. همین که منو کشید دیگه تو اون محیط نبودم، از اون محیط خارج شدم و افتادم تو یک حالت تونل سفید مورب. من داخل تونل با ملک الموتی که خودم میگم داشتیم میرفتیم بالا، اطراف رو نگاه کردم، داشتم میدیدم اطرافو. داخل تونل خیلی نورانی خوب بود، ولی بیرون از این تونل به قدری ظلمات بود، به قدری تاریکی بود، به قدری سیاهی بود که شما تا به الان محال این سیاهی رو دیده باشید. تاریکی محض. به زمان اینجا نمیدونم چقدر بود، فقط تو اون تونل میدونستم که دارم میرم و اون نورانیتی که اون بالای تونل میدیدم میدونستم که اون نزدیک نمیشه، ما فقط داریم به سمتش میریم. اینو فقط میدونستم. اطرافم که خیلی خیلی تاریک و سیاهی و ظلمات بود و فقط این تونل داشتیم به صورت مورب هم داشتیم میرفتیم به سمت بالا. بعد از مدتی اون تونل و اون سیاهی اطرافم به کامل به طور
تمام شد. تو یک محیط دیگه اومدم، تو یک محیط خیلی خیلی سفید، روشن، نورانی، و نورانیتش واقعا سفید بود، واقعا سفید بود، به قدری سفید و نورانی که اسمشو هر چی میخوایم بذاریم، از جنسشو از چی بگم، به قدری سفید بود، به قدری، ولی چشم اونطوری که مثلا چشمو بزنه، نه اینطوری اصلا نبود. خورشید رو در نظر بگیر، خورشید چقدر نورانیه، خورشید در برابر اون سفیدی اونجا اصلا نور نداره، روشنایی خیلی خیلی آرامش بخش. نور به این عظمت و شدت آرام بخش، خیلی آرام بخش بود. ذره ذرهش عشق خدا بود. یعنی اونجا قشنگ خدا رو حس می‌کردیم، کامل خدا رو حس می‌کردیم. فقط میدونستم یک نفر کنار من ایستاده و این طبق اطلاعاتی که به من داده شده بود کسی هست که فقط اومده از من دفاع کنه. دیگه اونجا فهمیدم که حسابرسی شروع شد. اونجا بود که متوجه شدید؟ بله. کجا این شما؟ تازه فهمیدم کجا. فقط احساس کردم که داره به سمت من میاد. این رو فقط فهمیدم که داره به سمت من میاد. میز رو ترک کرد به سمت شما. اون افراد رو ندیدم، نمیدونم چه شکل و قیافه‌ای بودن، اصلا ندیدم حضورشون رو احساس حضور کرد. ولی میدونستم 4 نفرن. ولی اون نفر آخری که 5مین نفر بود رو دیدم که داره به سمت من میاد. خیلی وحشتناک بود، خیلی وحشتناک بود، خیلی وحشتناک بود، خیلی وحشتناک بود، خیلی ترسناک بود، خیلی ترسناک بود، خیلی به قدری وحشتناک. سیمای، من اسمشو میذارم سیمای گرگ داشت، سیمای گرگ داشت، ولی گرگ خودمون در زمین خیلی زیباست، گرگی که در زمین خیلی زیباست، گرگ خودمون در زمین خیلی زیباست. به قدری گرگ وحشتناک بود، به قدری وحشتناک بود که من هر چی برای شما بگم شما تجسم میتونید بکنید. خیلی وحشتناک. اون گرگ عمل من بود. یعنی اینکه اون موجود با کارهای شما ساخته شده بود؟ بله. از کارهای شما ساخته شده؟ بله. به قدری وحشتناک بود، به قدری وحشتناک بود که من به یک بار دیدم موهای سرم سفید شد و از پایین به بالا رشد کرد و ولی سفید شد از ترس، از شدت ترس هم موها رشد کرد و هم سفید شد. برای من موام و ریشم سفید شده. ناشی از چیه؟ ترسی که برام اونجا اتفاق افتاد و اون مرور اون ترسی که برام ایجاد شده بود که بعد از اینکه اون اتفاق افتاد، اون ترسی که اونجا برام عارض شد و اومدم توی این دنیا، توی این 4 سال مرور کردم اعمالم رو، اعمال اشتباهم رو، گناهانم رو مرور کردم و تطابق دادم با اون عذابی که اون دنیا قراره که مثلا حالا اگر باشه، قراره که باشه. من وقتی اینا رو با هم کنار هم میذارم میبینم که جور در نمیاد، هیچ معادلی نمیتونه اینا رو جور در بیاره و این وحشت واقعا انسان رو پیر میکنه. آیه موسی، ما تو سوره مزمل داریم آیه 17 خداوند به کافران اونجا میگه چطور پرهیز نمیکنید از روزی که چی؟ کودکان پیر میشوند. هم رشد کرد هم سفید شد و سفیدیشو دیدم به سمت پایین اومد.
اون گرگ رو فقط نظاره میکردم، هیچی نمیتونستم بگم، هیچی. میدونستم که تموم کارم. گرگی بود که پشمای سیاه وحشتناک داشت، دندانهای خیلی وحشتناک داشت، خیلی وحشتناک. از بالا به پایین نگاه کردم، فقط نگاش کردم. قسمت پایین پاش رو وقتی نگاه کردم، سم خیلی بلندی رو دیدم، خیلی بلند بود که حتی تا یک مدت من تا چندی قبل من اصلا به این فکر نکرده بودم که اصلا گرگ سم نداره، ولی من سم دیدم. تمام بدنش از پشم سیاه و افتاده پوشیده شده بود. خیلی وحشتناک بود این موضوع، خیلی وحشتناک. فقط یک سوال از من پرسید، یک سوال. من اسم خانمم فریباه. اشاره کرد رو به من با همین حالت، هنوز یادمه. دستش آورد روبروی من، گفت چرا اینقدر با فریبا بد اخلاق بودی؟ همین. چرا با فریبا اینقدر بد اخلاق بودی؟ بترس، بترس، بترس از کسی که سکوت کرد وقتی دلش رو شکستی. بترس از کسی که سکوت کرد وقتی قلبش رو شکستی و او تمام حرفهاشو به جای تو فقط به خدا زد و خدا خوب گوش کرد